اینقدر زول نزنین، من خوبم. یه ذره آب میاری؟ آب الان میارم. پس لباسه مریضی تو؟ آره. پس یعنی بدون اون تو؟ آره. خیلی خوب، ما باید بفهمیم چجوری اینو به هری برگردونیم. چجوری اینو دادی به من نمیدونم، یه جورایی خودش اتفاق افتاد. باشه، بذاری امتحانی بکنم. پیت، یه چیزی تویه. خیلی خوب، این اون چیزی نبود که انتظار داشتم. این دیگه چی بود؟ تو خوبی؟ خوبم. بذار یه بار دیگه امتحان کنم. زود باش، به جم دیگه. متاسفم، من نمیدونم چی کار کنم. ما باید دکتر کانر رو پیدا کنیم و به جز این اون الان یه خزنده گشنه است. کریون، سرم، بس دور گردنش. این همون چیزیه که رو دکتر کانر استفاده کرد. اگه سرمو پیدا کنیم میتونیم آنالیزش کنیم و از وسایل اینجا استفاده کنیم و یه سرم بسازیم و دکتر کانر رو از شهر مارمولکا بکشیم بیرون. من رد کریون رو میزنم. اون شاید اون باغ وحش رو تخلیه کرده باشه. خب شانسمون زده. اون یه دیگه خودشو جا انداخته. یه سنسوری طول دل اودسه که مخصوص وسایل کمیاب مثل این چاقوه. بیا از اونجا شروع کنیم. فکر خوبیه. طرز عجیبی، پر از انرژیه. منم وقتی داشتمش همچین حسی داشتم. خب حالا این چیز چطوری کار میکنه؟ صادقانه نمیتونم توضیح بدم. من فقط فکر میکردم و لباس بهم گوش میداد. خیلی خوب، شاید تو پیدا کردن کریون و سرامش بهمون کمک کنه. فقط لطفاً این دفعه چاقو نخور. قصدشم ندارم، چیزیم نمیشه، قول میدم. دوستان، امروز یه اپیزود خاص براتون دارم در مورد هرچی اخیراً تو هارلم اتفاق افتاده. ریو مورالز شگفت‌انگیز و درخشان جست. به برنامه ما خوش برگشتی ریو. خیلی ممنونم دانیکا. خب ما شاهد گزارش‌هایی از تلاش برای سرقت در هارلم بودیم، درسته؟ متاسفانه بله، اما مرکز فرهنگی هارلم خانه آثاری از نوازندگان رنگی پوسته. چه بهتر از این که به همون اندازه انعطاف‌پذیر باشید برای ادای احترام به اونها. ما به خوبی بهبود خواهیم یافت. اگر چیزی باشه که دوست داشته باشمون مثبت اندیشیه. با من شنیدم که مرد عنکبوتی درگیر این مسئله شده. چی میتونم بگم؟ دزدان هنری انتظار چیزهای فکر یا مرد عنکبوتی رو ندارن. شما فکر میکنین آنها برنامه‌ریزی برای هر دو رو یاد میگیرن؟ درسته. پس مرد عنکبوتی هم تو صحنه حضور داشته. عالیه. فکر میکنی زیر اون ماسک یا آدم خوش قیافه باشه؟ این چیزیه که اونا میگن. خب نیویورک بدون اون الان اینجوری نبود. ممنونم ریو. خب وقتشه با ریو مورالز که با مهربانی وقتشون رو به ما دادن خداحافظی کنیم. هیچ حرفی برای بیننده‌ها ندارید قبل از اینکه برنامه رو ببندیم؟ اگر به کمک نیاز دارید از کمک خواستن نترسید. هیچ کس برای درخواست کمک شما رو قضاوت نمی‌کنه. قول میدم. واو، من نمیتونستم به این خوبی بگمش. خب دیگه بدرود. چه اتفاقی اینجا افتاده؟ شکارچیا
چند روزی میشه که میان اینجا. متاسفم که واسه کمک نبودم. میتونی در مورد این عتیقی که پیدا کردم کمکم کنی؟ این تقریبا به کشتنم داد. من نمیتونم کمکت کنم. قبلا این سمبل رو دیدم. لطفاً برو. وایسا، میتونم در برابر شکارچی ازت محافظت کنم. من نگران اونا نیستم. فکر کردم این قضیه رو تو ولگوگراد پشت سر گذاشتم. مشعل‌ها روشن شدن. اینجا الان دیگه جنگل اونه. کریون؟ کریونوف. آتش ها روشن شدن. داداش، جایی گفت که تقریبا مردی. حالت خوبه؟ اوه مایس، در واقع تا حالا بهتر از این نبودم. لعنت به من که هر موقع نیازه نیست. بایستا چی؟ جدی میگی؟ آره بابا. میشه بعدم بهت زنگ بزنم؟ یه چند تا آتیش هست که باید خاموش کنم. باشه. ببینم این آتیش روشن کردن برای چیه؟ اونا داشتن اینجا چیکار میکردن؟ ودکا از ولگوگراد؟ جشنی چیزی بوده مسکه. واقعا دوست دارم بدونم واسه چی دارن جشن میگیرن. واقعا ناراحت شدم که کریون کارت دعوت نفرستاد. با این حال نگفت که نرم. این جشنه از اونی که برای مرمولکه گرفتیم بزرگتره. به نظر کریون بالاخره اونی که دنبالش بودن رو پیدا کرده؟ من کل دنیا باش سفر کردم. هر گوش از دنیا تو صورتش ناامیدی رو دیدم. اما این دفعه فرق میکنه. پس امشب می نوشیم. ببینم شما واسه این آتیش بازی مجوز شهری داری؟ بیا ببینیم داشتن واسه چی آماده می شدن. اونا دارن مسئله بیشتری از ولگوگراد میارن برای این جشنه. این مسئله باید یه جای همین نزدیکیه باشه. اینجا هیچ فرودگاهی نیست. ولی اسکله چطور؟ شاید اونجا یه چیزی منو به کریون برسونه. نه مجبورم نکن دوباره بپرسم. بهتون گفتم به قرآن همش همین بود. مسئله کجاست؟ اون به کمکم نیاز داره. کمک گفتم کاری نکن دوباره بپرسم.
بهتون گفتم دیگه. مسئله ما کجاست؟ لطفاً کمکم کنید. کمک. یه عالم شکارچی که دنبال ودکا خاویارن. تو خیلی شجاعی که از کریون دزدی میکنی. من نبودم. چرا کریون داره حالا این کارا رو انجام میده؟ فقط اوضاع رو عقل جور در نمیاد. ابوالفضل یکی کمکم کنه. اینجا فقط ماییم. هیچ کس صداشو نمیشنوه. هی حالت خوبه؟ چرا من؟ آتش! بیاین ما هم کنار بیایم. من میتونم دست مسائلتون رو بذارم تو دست رئیستون. چطوره؟ عالی شد. بیشتر شدن. اون داره ما رو دست میندازه. حرکت کن. میشه فقط بهم بگین که اون کجاست؟ من و اون یه سری کار ناتمام با هم دیگه داریم. بهتره ببینم کارگر اسکلالش چطوره. بدجوری بهش صدمه زدن. آروم باش آروم باش. اوضاعت واقعا بده. بذار کمکت کنم. بیمارستان لطفاً. یه دونه همین نزدیکی هست. نگران نباش حالت خوب میشه. من فکر کردم اونا منو میکشن. اونا چی میخواستن؟ چند تا محموله دریایی تو مسیر اینجا گم شدن. اونا فکر کردن من برشون داشتم. خدا خیرت بده به حق علی. جات امنه. حالا مقصد محمولا کجاست؟ کنت پلاک 718. موندم حالا هری بدون لباس چطوره؟ هی داداش حالت خوبه؟ من خوبم. از طرف تو چه خبر؟ کریون یا کریونوف میزبان یه جشن توی پلاک 718 کنته. به این نتیجه رسیدم برم اونجا. انگار که یه کلاب عیانیه. تحمل کن تقریبا رسیدم. مثل که شب شلوغیه. امیدوارم مهمون ویژمون اینجا باشه. اونا خیلی خشنن. فقط سرتو پایین نگه دار. چجوری میخوای بری داخل؟ از ورودی آشپزخونه. بعد لباساتو عوض کنی. استتار. پیتر قدیمی که نمیتونست این کار انجام بده. حیف کت و شلوارم تو خشکشوییه. من یه جاسوسم. یه جاسوس عنکبوتی. یادت رفت اشاره کنی لباست میتونه به کت شلوار تبدیل شه. واسه ما که این حرکت ها نزده بود. هی تو بیا اینجا. اینو ببر پیش بادیگارد آقای کریونوف. بادیگاردش؟ دیما برو دیگه. خب انگار شیفت کاری شروع شده. آره با کارت تنهات میذارم. بهتره بریم دیما رو پیدا کنیم. غذاشون تموم شده. چجوری اینقدر سری غذا میخورن؟ منتظرشون نذار برو. بابا خودتو به اون راه نزن. میدونم صدامو میشنوی. همین چند لحظه پیش براشون پاستا درست کردم. اون که 30 دقیقه پیش بود. الان بازم میخوام. منتظرشون نذاریم بریم. بابا عجب جای شیکیه. خودمو توشون قاطی کردم و حس خیلی خوبی دارم. سهران با کریون افرادش برخورد کردم. اونا در ازای کمک توی شکار گذرگاه امنی رو برام راستوریس کردن. ببخشید. ما زود با کریون رسیدیم تا این کلاغ رو به عنوان سنگرمون تأسیس کنیم. انتخاب جالبیه. اینجا اونو یاد خونش میندازه. تکون بخور وگرنه استخوناتو میشکنم.
یه دات خواب آور 300 ساله عمرن عمل کنه. خیلی مطمئنی؟ آره. پس نشونم بده. به اونم نشون میدم. جانم؟ بگیرش. بذار باید چرخه. این سم قدیمیه، تو حتی نمیدونی چجوری ازش استفاده کنی. یه شکارچی واقعی میتونه. ای گفتی فیکه. دیدی کیک بود. اون شکارچی دیوونه. باورم نمیشه که لباس به حرفم گوش داد. ای کاش لباس خودم هم یه رابطه عصبی اینجوری داشت. میتونستم با هری کار کنم، کارهای قهرمانی انجام بدم، برم تعطیلات همش یه جا. آجایی که تو طبقه بالا نصب کردن دیدی؟ آره، اون به اون شکارش خیلی افتخار میکرد. اونی که کنار سکوه باید سر پیش خدمت باشه. یکی از خرسای سپردار رسیده. بله، ایشون تو اون یکی اتاق کنار شومینه هستن. آقای کریون و فیلم بعد از ظهر میان اینجا یه خورده من خفه میشم. لعنتی، کریون اینجا نیست. خرس سپردار؟ اسمش که مثل بادیگارداست. همین دستای خودم وسط پارش میکنم. اون هدف تو نیست. اگه بکشیش باید به کریون جواب پس بدی. منو پاره میکنی. بزنش. یه دونه دیگه. باید خودش باشه. غذاتون قربان. این چه کوفتیه؟ به هم گفته شده که اینو به بادیگارد شخصی کریون برسونم. چی باعث شده که فکر کنی اون منم؟ خب میدونی تو خیلی گنده ای. دیما خیلی گشنشه. باید بری الان. چقدر جالب، قرارم بود که همین کارو بکنم. به اون اتاق نگاه کرد. باید آسانسور رو پیدا کنم. اگه این فقط خرس سپر داره، پس دیما دیگه قراره چقدر گنده باشه. اومتی که خیلی ترسناکه. دیگه دلم نمیخواد براش غذا سرو کنم. فقط بذارش اونجا رو برو. دیگه از این راحت‌تر؟ دارم میام آقا. ببخشید مجیرت شیشه مقاله بدش که کفلم کلخ شد. ریدی ببین چی کار کردی؟ الان میام میزنن کانه بکنه مرا یکی میکنه. نه بچه دارم میام. نه چرا دور در وایسادن آخه؟ من گفتم نیا. نگفتی. برو دیگه من برو. فقط داشتم کارم جفتتون میکردم. ببندید در چای مستراره. جمع کنید دیجارتان ایمنه کانه بکنه مرا یکی کنه. نه دیما رو پیدا کنیم، کریون و سرم مارمولک عجیب غریبش هم پیدا میکنیم. آسونه. تو قرار نبود که اینجا دیما لعنت بهش. حداقل این راز غذایی توی منو رو توضیح میده. یکی اینجا گوش نشه. یه ببر به حق چیزایی ندیده. خیلی خوب، بیا یه چی واسه دیما پیدا کنیم که بخوره و مزه عنکبوت هم نده. اون گوشت خام باید یه جای همین اطراف باشه. اونجا یه چیزی توی اون کتابخونه باید بهم کمک کنه که کریون رو پیدا کنم. اما اول باید اون گشنه رو سیرش کنم. کی بود؟
یه غذای درخور برای بادیگارد خوبمون ببر روسی. عجیبه واقعا. ممکنه مجبور بشم چند تا تغییر ریز توی وعده غذایی ایجاد کنم. اون شکارچی که قشگرد کجاست؟ کلی آدم دور برشه. حاجی اون صدا رو شنید؟ بین خودمون باشه ها. خب وقت خواب برای دیما و وقت جاسوسی برای پیتره. اگه این کار نکنه فقط یه چیز دیگه تو منوی غذا میمونه. من سلام دیما. ببین براش سوسیس آوردم. نگاه همش گوشته. شاکاری از سرآشپاز عنکبوتی. کریون تو مهمونی گرفتن کارش درسته. باید این اطراف رو نگاه بندازم ببینم این سرم مارمولک رو پیدا میکنم یا نه. سرم مارمولک کریون رو که اینجا نمیبینم. این معجونا دیگه چیه؟ در عجبم که اینا باعث میشه اینقدر قوی باشه. کتاب خوندتر از اون چیزیه که فکر میکردم. بین این شکارها هیچی مثل فلسفه سبک نیست. نمیدونستم که شکار کردن ربطی به هستی گرایی داره. سرم اینجا نیست. این داروها مال شیمی درمانی در مراحل پایانیه. اینا مال کریونه. کلیسا آماده شده؟ خیابون صوفیه فقط چند تا بولیک با اینجا فاصله داره. احتمالاً کریون و سرمش هم اونجا. وقت رفتنه. پس کریون یه ببر داره واسه اینکه شکار رو تعقیب کنه. دیما این اونجوری نیست که به نظر میرسه. زنده بگیریدش. خیلی خوب لباس، بیا ببینیم واقعا چه کاری از دستت برمیاد. هری بهم نگفته بود که یه همچین حسی داره. شکستش بدی. مراقب باش. حس قدرت میکنم. آتش.
این چیز دقیقاً میدونه که دوست دارم چه جوری مبارزه کنم. زدمش. الان یه ارتش تک نفرم. آتش! مرد عنکبوتی؟ بهش شلیک کنید! میتونستم بهش عادت کنم. بهش ضربه زدم! متاسفم ولی این مهمونی دیگه داره تموم میشه. الان میزنمش. روی زمین ضعیفتره. حالا منو چجوری دوست داری؟ مواد منفجره رو بنداز. موقعیتتون رو عوض کنید. دوربین رو هدف قفل شد. اون تو دید رسمه. باید سریع خودم رو برسونم به کلیسا. خوش گذشت. این من نبودم. روش یخ بذار. هی پیت، موفق شدی؟ هنوز که ریویانو پیدا نکردم ولی فکر کنم بدونم کجاست. لباس چطوره؟ عجیبه، انگاری که منو میفهمه. نگران نباش داداش، حواسم به همه چی هست. قول میدم. ساکته. ای خوبه، زارا برگشتن. میدونستم که اون آخرین ملاقات ما نبود. خیلی دوست دارم که هم دیگر بیشتر بشناسیم ولی حیف که یه کاری دارم که باید بهش برسم. اون نیزه مثل یه بمب کوچولو میمونه. بذار یه حقیقتی رو بگم، رئیستون اخیراً حالش اصلا خوب نبوده. اینجا شهر منه، نه جنگل اون که اسکورپیانو کشت. حالا بذار مارمولک رو از دست بده. چی میشه مگه؟ و این که خیلی خوب بهم چاقو زد. یه حرفشم خیلی دوست داشتم، مخصوصا اون قسمت آخرشو. دوباره منش رو بهش برگردونی. شما تمومی ندارین نه؟
چیه؟ مشکلت چیه؟ همه زورتون همین بود؟ باران تیر! تیراندازی کنید الان! نارنجک رو انداختم. الان میزنمش. باران تیر! اون بالا! ایناش! بزنه به رقص دیگه کافیه. کریون دارم میام. اینجام تا یه سرم واسه دکتر کانر ببرم. تو منو پیدا کردی. خوبه. بیا ببینیم قدرت تمام کردن چیزی که شروعش کردی رو داری. من یه مرد میبینم ولی حسم میگه که یه هیولاست. چرا آزادش نمی کنی؟ من فقط اینجام که دوستمو نجات بدم. بعداً این قضیه رو فیصلش میدیم. آخرین شکارم.